سه شب ایام تشریق. در صحیح بخاری حدیث شماره 1634 و صحیح مسلم حدیث شماره 1315 عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما روایت می کند عباس ابن عبدالمطلب رضی الله تعالی عنه از پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم اجازه خواست که شبهای ایام تشریق را در مکه باشد تا به مردم آب بدهد. پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم هم به او اجازه دادند. سه شب ایام تشریق عبارتند از شب 11 و 12 و 13 ذوالحجه.